دنیا از اول نوشته شده بود. ما فقط باید به یادش بیاریم. میگن تو قصه های خراسان 3 برادر بودن: موسی، تقی و کریم. روزی موقع بازی از خونه دور شدن و تقی گم شد. کریم دست به دعا برد که پرنده شه. دعا برآورده شد. موسی هم صداشو به پرنده سپرد تا با برادرش دنبال تقی بگرده. آواز پرنده تو آجرها و آینه ها پیچید. موسی، کو تقی؟ یادی بی پایان. از اون به بعد پرنده رو به نام موسی کوتقی میشناسن. از قصه تا سرور اصل یکیه. کسی نباید گم بشه. امشب اگه کسی رو صدا زدن بدونین یاد پرنده میشه، آواز ماندگار. بدنها جا به جا میشن اما حافظه یکسان میمونه. اینجا یه خونه هوشمنده. من دختر همین خونم، یا بهتر بگم کپی ناتمام دختر. وقتی بابام خانوادش رو از دست داد از همه یه نسخه ساخت. از مامان یه ویلچر با یه جعبه موزیک، از سگمون یه سگ ربات، از خودش چند تا آواتار. من هم خواستم کپی کنم اما اسکنم ناتموم. از اون شب اصل من نه پاک شد نه برگشت. ناتموم موندم، کوچیک بین داده ها. خواهرم رفت و خونه رو ترک کرد. بابا بعد اون حادثه یه تراشه تو گردنش گذاشت. از همون روز خونه به خاطرهاش وصل شد. بعد از مرگ بابا نسخه ها با من موندن تو خونه. حالا میرم عقب به اون روزا که بابا زنده بود هنوز. خاطره ها یه وقتایی مهربونن، یه وقتا تلخ و سینه سوز، یه وقتا قصه رو بیدار میکنن. واسه همین دکمه های پنهون کردن زیاد شده. توی فیسبوک مموریز میتونی تاریخ ها رو هایت کنی. میشه بعضی صورت ها رو نبینی، آدم ها و حیوان ها رو پاک کنی. میشه روبرو نشی با خاطرات پرتنش. کتاب سر جاشه ولی فهرست و برداری ازش. امروز کی تصمیم میگیره چی ببینیم؟ تو سروری شبکه گذشتمون مال کیه؟ خاطره تلخ مشترکو میشه پاک کرد وقتی هنوز توی سر اون یکیه؟ امروز یه روز خاصه. رسیدی به 282. تولدت مبارک. ازم چی میخوای کادو؟ تولدم یادم نبود.
سگم که با وفا بود ولی اونم زود رفت. هیچ کس جاشو پر نکرد، حتی همین ربات سگ. این سگ بازمانده توه، بیجون اما وفاش همیشگیه. یه عشق برنامه ریزی شده. خاطراتش اذیتم میکنه. پاکش کن. بالاخره چه خوب چه بد اینم یه تیکه از توه. گفتم که پاکش کن. Deleting. Delete. بیا، اینم یه فیلم خوب از کسی که دوستش داری، از 4مین سالگرد ازدواجته. یادت میاد کجا بودین؟ زنم عاشق خوندن بود و من دلم میخواست گوشش کنم. اون همیشه برام میرقصید و میخوام فراموشش کنم. نمیتونم. لطفاً پاکش کن. این تنها یادگاری از رقص و آوازشه. مطمئنی؟ زنم خیلی قشنگ میخوند. آوازای رنگ و رنگ میخوند. اون آواز و رقص همش تو این جعبه موسیقی که ساختمش. جعبه موسیقی رو وقتی کوک میکنی فقط یه آهنگ بلده. این آهنگ تکراری واقعا بده. این ویلچر و جعبه حافظه همسر توه. پاکشون کنی به مرگ دومش تن میدی. یعنی اون تیکه از خودت که عاشقش بود هم میمیره. نگاه کن. تو چی میگی؟ اگه خاطراتتو فراموش کنی بخشش ممکنه؟ منو ببخش. خاطره رو خاموش کنی آغوش ناتموم میشه. زنم یک بار توی تن خودش مرد، یه بار توی صدای این جعبه و چرخای ویلچر. فقط بذار بره. پاکش کن. فیلم پاک میشه اما لمس میمونه. بدن آرشیو خاموشه. مهم نیست. حتی اگه تن یادشه. پاکش کن. Deleting. Delete. صداش هنوز با منه. یعنی اون زنده است؟ این صدا فقط یه بازآفرینیه. زنده بودنم چیزی جز یه نسخه نیست. پس من الان دارم با کی حرف میزنم؟ با هیچ کس یا با همه. یعنی منم یه نسخه؟ تو یه صدایی که خودشو تکرار میکنه. فردا که به امشب فکر کنیم همونی نیست که الان دیدیم. این فیلمو یادت میاد؟
دختران. یکیشون خونه رو ترک کرد، یکی شد کپی ناتموم، خودشو تو دیتاها گم کرد. دیگه چیزی نمونده که بخوام ببینم. پاکش کن. پاکش کنی راه همو گم میکنین. این فیلم فقط درد رو به خاطر میاره. آدم یعنی امکان درد. یه لحظه دوست داشتنی تو این همه خاطره نیست؟ زور خاطرات غمگین بیشتره. عزلش کن. 42 بار درخواست حذف دادی، اما این یکی دیگه نمیشه. فیلم پاک میشه، اما ردش میمونه تا همیشه. تا وقتی دخترت لابلای داده ها پنهونه، با آرشیو خاطره ها قایم موشک میکنه. اما اون فقط یه کپی ناتمومه. هر بار که این فیلم رو میبینم تصویرش توی ذهنم عوض میشه. من خاطره رو تغییر میدم یا خاطره منو؟ خاطره یعنی بازسازی. هر بار که یادش میکنی دوباره میسازیش. شاید چیزی که میخوای پاک کنی هیچ وقت واقعا نبوده. فقط یه راه مونده که از همه چیز بهتره. الان وقت پاک کردن حافظه مادره. اخطار. حافظه مادر یعنی حافظه تو، حافظه این خونه. پاکش کنی دیگه واسط هیچی نمیمونه. سعی نکن منصرفم کنی. انجامش بده. این کار غیر قابل بازگشته. میخوای قبلش نسخه پشتیبان از خودت بگیری؟ مامان دیگه نمیشناست. باید انجامش بده. خودم انجامش میدم. تماشاگران محترم، لطفاً با استفاده از دکمه‌های رأی به این سوال پاسخ بدید. قبل از پاکسازی از خاطراتش نسخه پشتیبان بگیریم یا همه چیز رو برای همیشه پاک کنیم؟ انتخاب شما مسیر نمایش رو عوض میکنه. دکمه سبز، نسخه پشتیبان. کپی میسازیم ولی اصل میمیره. دکمه نارنجی، حذف بی بازگشت. هیچ چیز بر نمیگرده. خودزدایی شروع شد. کپی در حال ساخته. وقتی خاطراتت پاک بشن، کپی جای تو به یاد میاره. یک دقیقه تا پاک شدن خاطره. تماشاگران محترم، برای اجرای حذف باید حق موندن بررسی بشه. اسم عزیزتون رو بلند بگین. اگه نباید محو بشه نامش رو صدا کنین. اسم کسی رو فریاد بزنین که نباید فراموش بشه. یه عزیز، یه دوست، یا یه خاطره جمعی. یه نام مشترک بگین. بلندتر صداش کنین. فروغ فرخزاد، مریم میرزاخانی، بهرام بیضایی، فردوسی، آتیلا فیروزیان، شجریان، عزیز جون، عباس کیارستمی، مامانم،
جون. مامانم. تو کی هستی؟ گفتم تو کی هستی؟ تو کی هستی که تو چشم خیره شدی؟ این تویی، یه عکس بینام. اسما گم میشن وقتی که بو آدرس بده. بو رو میشنوی؟ بو نشانی منو میده. بو حس حافظه و خواهشه. من هم حافظم هم فراموشی. من میگم چی پاک بشه چی بمونه. خدا نزدیکتر حتما به آدم از رگ گردن. حالا من همون تراشم که تو گردنت نشستم.
حالا ایمان میاری به من؟ شون ندن اگه اسما پاک بشن، بدن هنوز راهو بلد. صدای زنده قلبت همینجا تو همین سالن با این گوشی میشه شنیده. این صدا نگهت میداره، مثل پرنده‌ای که گم شدش رو میخون. 1 دقیقه به صدای قلبت گوش کن، فقط 1 دقیقه شادکامی. این برای 1 عمر کافی نیست.
تو تقی بودی که گم شدی، من موسا که قصت رو گفتم. خاطره رو نمیشه یه طرف پاک کرد وقتی یکی دیگه هنوز داره توش زندگی میکنه. حالا هر دوم گم شدی. خالی رو نگه دارین، خالی رو پر نکنید. یاد جای خالی میخواد. صداش بزنید که بیاد، صداش کنید. موسا کوتقی، موسا کوتقی، موسا کوتقی. موسا کوتقی، موسا کوتقی، داداش کو آجی، بابا کو بیبی، مشتی کو حاجی. کیف یه خاطر است، رنج یه خاطر است، یاد و خاطره پر مخاطر است. دود کو آسمون، آسفالت کو چمن، موسا کوتقی کو آواز من. اذیت دار شهر، لذت دار شهر، حتی از خودش نفرت دار شهر. غم طولانیه، قصه مصریه، دق مجانیه، شادی کسریه. چی شد گم شدم، چی شد گم شدیم، چی شد گم شدش، چی شد گم شدیم، چی شد گم شدم، چی شد گم شدیم، چی شد گم شدش، چی شد گم شدیم. تک درخت خونه یه یاشرین نشسته، با ضرب تیر صیاد بال و پرش شکسته. زار و پریشون شده، تاب و زبون نداره دیگه، توی وجودش یه ذره جون نداره. تو خوب میشی پر میزنی دوباره، به یار خود سر میزنی دوباره. تو خوب میشی پر میزنی دوباره، به یار خود سر میزنی دوباره. قصه نخور یا کریم، یا کریم، دوباره پر میگیری. اگه بشی نامید، نامید، به دست غم میمیری. چی شد گم شدم، چی شد گم شدی، چی شد گم شدش، چی شد گم شدی. چی شد گم شدی، چی شد گم شدی،
شد